امشب تالار بیدارتر از همیشه بود، نه به خاطر شلوغی، نه به خاطر فریاد، بلکه از سنگینی انتظاری که در هوا معلق مانده بود. فانوس‌ها روشن بودند، اما کم فروغ. انگار فانوس‌ها هم فهمیده بودند که این شب شب جمع‌بندی است. شاه بر تخت نشسته بود، نه با آن هیبت همیشگی، بلکه با حالتی که می‌داند قرار است بالاخره قصه طولانی شایان مصری تمام شود. و من شهرزاد در جای همیشگیم نشستم. سر بلند کردم و گفتم ای ملک صاحب اقتدار، ای شهریار، اگر اجازه فرمایید در این شب قصد دارم داستان شایان مصری را به پایان ببرم و آنچه پس از این ماجراها بر سر این جوانان آمد بی کم و کاست عرض کنم. و چنین شد که پشوتن بخارایی به همراه همسرش زیبا و گروهی از نمایندگان سلطان راه مصر را در پیش گرفتند. سفر این بار نه برای جنگ بود و نه برای گریز. سفر برای گفتن حقیقت بود. راهها آرامتر از همیشه می نمودند. گویی خود زمین هم می دانست که دیگر پای جادو در میان نیست. چون به مصر رسیدند خبر آمدنشان به گوش هارون رسید. هارون مردی که سالها به خرد خویش زیسته بود. چون زیبا و پشوتن به مصر رسیدند خبر آمدنشان به گوش هارون رسید. هارون مردی که سالها به خرد خویش زیسته بود و به تجربه روزگار پشت نکرده بود. او پشوتن و زیبا را با احترام تمام پذیرفت و گفت مدت هاست نام شایان مصری را می شنوم، اما هرگز گمان نمی بردم که قصه‌اش تا این اندازه دور و دراز و پرخطر باشد. پشوتن آرام نشست و گفت آنچه شنیده اید نیمی از ماجراست. سپس از آغاز گفت، از دزدیده شدن، از عفریتان، از زخمها، از قالیچه پرنده، از شیشه های عمر و از آنچه بر سر خدنگ و نهنگ، شرنگ و شراره آمد. هارون بی آنکه سخن را قطع کند گوش داد. چشمهایش گاه تنگ می شد و گاه می درخشید، مانند مردی که می فهمد با قصه معمولی طرف نیست. چون سخن پایان یافت هارون نفس عمیقی کشید و گفت اگر حتی نیمی از اینها حقیقت باشد، آن جوان نه فقط فرزند مصر که فرزند عقل، تدبیر و شجاعت است. اگر دخترم رضایت داشته باشد او را به دامادی خود میپذیرم. البته مایلم به بغداد بیاید تا از نزدیک او را ببینم، زیرا ازدواج کمتر از سیاست نیست و دامادی کمتر از وزارت مسئولیت ندارد. این سخن با رضایت پشوتن همراه شد و بدین گونه خبر به بغداد رسید. در بغداد ملک التجار در شکرانه برچیده شدن بساط عفریتان جشنی عظیم برپا کرد. جشنی که از سرزمین‌های شرق تا غرب نامش پیچید. پادشاه بین النهرین نیز در آن جشن حاضر شد. در تالاری بزرگ شایان بار دیگر داستان خویش را بازگو کرد، اما این بار نه با اضطراب بلکه با وقار و افتخار کسی که از آزمون گذشته است.
چون سخنش به پایان رسید، پادشاه او را نزد خود فراخواند، دست بر شانه‌اش گذاشت و گفت: همه می دانند که وزیر اعظم و مشاور من از دنیا رفته‌اند و تو در سخت‌ترین زمانها در کنارم بوده ای. اگر پیشتر تو را می شناختم هرگز بی مشورت با تو کاری نمی کردم. سپس ادامه داد: تصمیم دارم فردا درباره انتخاب وزیر اعظم با بزرگان کشور مشورت کنم، اما بدان که تو را شایسته این مقام می دانم. آیا موافق هستی؟ و تالار با فریادی واحد پاسخ داد: مبارک است. پس از آن شایان با ادب تمام اجازه خواست و گفت: این افتخار بزرگتر از آن است که بیدرنگ بپذیرم. اگر پادشاه اجازه دهد میخواهم پیش از قبول این مقام سفری کوتاه به مصر داشته باشم، زیرا سرزمین من هنوز در انتظار من است. پادشاه با تبسم سر تکان داد و گفت: برو و بدان که این در به روی تو باز خواهد ماند. و چنین شد که هنوز 1 ماه نگذشته بود که کاروانی از بغداد به مصر رسید. هارون همراه با دخترش و گروهی از بزرگان به پیشواز او آمدند. دختر هارون دینا دختری با وقار، نه خام نه سبکدل، کسی که می‌دانست ازدواج پیوند 2 دل نیست، پیوند 2 راه است. چون شایان را دید نه سر فرو افکند و نه چشم را دزدید، نگاه کرد چنان که باید و شایان فهمید که این نگاه از جنس ترس نیست. اندک زمانی بعد پیوند بین 2 دل بسته شد، نه با شتاب نه با فریب، بلکه با رضایت، با خرد و با امید. در همان ایام پشوتن نیز با زیبای بخارایی ازدواج کرد و اینگونه پیوندها در چند سرزمین ریشه دواند. جشنها 7 شبانه روز ادامه داشت. نام شایان در هر مجلس به احترام برده میشد. اما قصه اینجا تمام نمی شود، زیرا زمان همیشه آخرین داور است. و چنین شد که شبهای جشن یکی پس از دیگری گذشتند. چراغ‌ها خاموش شدند، نغمه‌ها فرو نشستند و آنچه باقی ماند زندگی بود، همان چیزی که هیچ قصه‌ای نمی‌تواند از آن بگریزد. سالها به سرعت گذشت، روزی از پس روزی دیگر، فصلی پس از فصلی دیگر. شایان در سرزمین بین النهرین ماند، نه به عنوان دامادی خوش اقبال، بلکه به عنوان مردی که بار مسئولیت را پذیرفته بود. او کم کم در کار مملکت خبره شد، در سپاه، در خزانه، در قضاوت، در مشورت، و هر بار که راهی دشوار پیش می آمد به یاد می آورد که قدرت چیزی نیست جز امانتی گذرا. در همان سالها جرجیس و برمک در بغداد مدرسه‌ای بنیاد نهادند. مدرسه‌ای نه برای جادو بلکه برای علم، برای جوانان بین النهرین که از شهر و روستا به آنجا می آمدند، برای آموختن نه برای ورد و طلسم. جرجیس می گفت آنکه دانا شود کمتر فریب می خورد و آنکه فریب نخورد دیگر طعمه افریتان نمی شود. و چنین شد که کم کم نام جادو در این سرزمین رنگ باخت.
نه یک شبه، نه با فرمان، بلکه با چراغ علم و دانش. و شایان همیشه پشتیبان این راه بود. هرچه داشت در اختیار مدرسه گذاشت: زر، زمین، نگهبان. می گفت اگر فرزندان ما بدانند دیگر شمشیر لازم نیست. اما زمان با همه مهربانیش بی‌رحم هم هست. شایان آرام آرام پیر شد، چنان که تمام مردم پیر می شوند. با سنگینی شانه ها، با کندی گام ها، با سکوت های طولانی تر. دینا همراهش بود، نه فقط همسر بلکه مشاور. بسیاری شبها در خلوت بی آنکه کسی بداند درباره آینده سخن می گفتند، درباره آنکه چه کسی پس از آنان سزاوار این بار است. و فرزندان آمدند، نه یکی، نه دوتا، نسلی نو که در میان دو فرهنگ بالید. فرزندانی که خون مصر و بین النهرین در رگهایشان جاری بود. شایان به آنان نگاه می کرد و لذت می برد. در همان سالها پشوتن نیز به مرتبه‌ای بلند رسید. یکی امیر لشکر شد، دیگری وزیر اعظم، و میان این دو خاندان چنان پیوندی افتاد که جدایی پذیر نبود. شبی شایان دینا را کنار خود نشاند و گفت: زمانش رسیده، زمان آنکه آنچه آموخته ایم به دیگری بسپاریم. دینا نگاهش کرد، نگاهی آمیخته به اندوه و آرامش، و گفت: قدرت را کسی باید بگیرد که از آن نترسد، اما به آن دل هم نبندد. پس بزرگان را فراخواندند. تالار پر شد، نه از هیاهو بلکه از احترام، و شایان ایستاد. دیگر نه جوان ماجراجو بود، نه مرد شمشیر، بلکه پیرمردی که راه را می شناخت. گفت: سالها پیش من بعد از وزارت تاج پادشاهی را پذیرفتم، بی آنکه بدانم چقدر سنگین است. امشب می‌خواهم آن را واگذارم با دانستن همه سنگینی و مسئولیتش. و نام برد، نام کیوان، فرزند پشوتن، جوانی که با دانش بزرگ شده بود، نه با جادو، با صبر و حکمت. شایان تاج را برداشت و بر سر کیوان گذاشت، و چنین شد که تاج بر سر کیوان نشست و شایان قدم به قدم عقب گذاشت، نه به نشانه شکست، نه از روی ناتوانی، بلکه به رسم دانایی. تالار پر از نگاه بود، نگاه آنان که سالها قدرت را در قامت یک مرد دیده بودند و حالا می دیدند که قدرت می تواند واگذار شود. کیوان به احترام سر بلند نکرد، چشمهایش بر زمین بود، چون می دانست آنکه زود سر بلند کند زود هم زمین می خورد. شایان لحظه‌ای به چهره پشوتن نگاه کرد، نگاهی میان دو مرد که روزگاری در میدانهای خطر کنار هم ایستاده بودند. چیزی نگفتند، اما همه چیز گفته شده بود. پشوتن سر فرود آورد، نه برای شاه، برای راهی که به فرزندش سپرده میشد. دینا کنار شایان ایستاده بود، دستش
در دست او بود و حضورش چنان نزدیک بود که شایان آرام گرفت. دینا زن قصه های پرهیاهو نبود، زن شبهای طولانی بود، شبهایی که مردان قدرتمند در آن تصمیمهای سخت میگیرند. پس از آن سالها به آرامی گذشت. دختر شایان و دینا با کیوان ازدواج کرد و زندگی سراسر از عشق و نور را آغاز کردند. کیوان آرام آرام مرد شد، نه به شتاب و شمشیر، با گوش سپردن به سخن دانایان، با پرسیدن، با شک کردن پیش از فرمان دادن. در سرزمین بین النهرین مدارس علم گسترش یافت. دیگر اگر کودکی در خواب از دیو می ترسید، پدرش چراغی روشن می کرد و می گفت نترس، دانایی قوی تر از هر دیوی است. جرجیس سالهای آخر عمرش را در همان مدرسه گذراند. دیگر نه پرواز کرد و نه ورد خواند. می گفت آنکه پرواز را با عقل بیاموزد دیگر نیازی به جادو ندارد. و چون زمانش رسید آرام و بی هیاهو رفت. پشوتن در کهنسالی شمشیر را کنار گذاشت، اما پیش از آن که آن را به دیوار تالار آویزان کند گفت باشد که هیچگاه ناچار به برداشتنش نشوید. و شایان روز به روز ساکت تر شد، نه از اندوه، از رضایت. دیگر نیازی نداشت ثابت کند که چه کسی بوده است. او خودش را در راهی که ساخته بود میدید. شبی در ایوان نشسته بود، دینا کنارش، ستارگان خاموشتر از همیشه می درخشیدند. شایان گفت اگر دوباره به آغاز باز می گشتم باز هم همین راه را می رفتم. دینا پرسید حتی با آن همه رنج؟ شایان لبخندی زد و گفت راهی که آدم را به دانایی برساند قطعاً ارزان نیست. و چندی بعد شایان در خواب آرام شد، نه با درد، نه با فریاد، چنانکه کسی پس از اتمام کار روزانش با آرامش می‌خوابد. او این چنین خوابید. سرزمین در سوگ نشست، ولی ادامه داد، چون بهترین یادبود مردان بزرگ ادامه راه آنهاست. و من در آن شب وقتی قصه را به اینجا رساندم دیدم که دیگر نگاه شاه با من نگاه مهربانی است و چشمهایش سنگین شده، پلکهایش می لرزد. من آرامتر گفتم ای ملک جوانبخت، این قصه هم مثل شمعهای تالار به پایان رسید. داستان شایان مصری از آن قصه ها بود که با شمشیر آغاز شد، اما با فروغ دانایی به پایان رسید. و چون سپیده نزدیک شد و خواب بر شاه غلبه کرد، سخن را همین جا نگاه داشتم، زیرا قصه شایان مصری بالاخره به انجام رسیده بود. عزیزانم، اگر این قصه امشب با تو ماند، وقت داستان رو سابسکرایب کن و اگر فکر میکنی شنیدن این داستان حال دوستت رو بهتر میکنه، همین حالا براش بفرست. قصه ها وقتی شنیده میشن زنده میمونن. عزیزانم، تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.